سلام بچه‌ها، به چنل یوتیوب من خوش اومدین. آموزشی که امروز براتون دارم به حدی جذاب و راحت و آسون و لذت بخشه که نگم براتون. بریم که داشته باشیم یه درخت فانتزی برفی با یه تکنیک آسون که مطمئنم حتی کسایی که تا حالا اصلا آبرنگم کار نکرده باشن با یه مقوا و یه آبرنگ و یه قلمو میتونن انجام بدن. انقدر که راحت و آسونه، در این حال خیلی جذابه. خب همونطور که دیدین من پشت مقوام رو خیس کردم. البته شما این قسمت رو ندیدین ولی الان دارم بهتون میگم. و روی پلکسی هستش. اون قسمت بالای خط افق رو که با مداد طراحی کردم کامل خیس کردم و به این شکلی که میبینین با استفاده از رنگ‌های سرولین پلاس کریسمال لیک اومدم یه رنگی رو درست کردم که یه حالت وقتی با هم دیگه ترکیب میشن یه آبی بنفشه خیلی خوب میشه. درست کردم و توی خیسی با استفاده از تکنیک خیس در خیس به این شکلی که میبینین شروع میکنم به رنگ گذاشتم. بسته به این که حالا مقواتون چه سایزی داره شما میتونید از قلم‌های با سایزهای متنوعی استفاده کنید. الان مقوای من به نسبت بزرگ، یعنی A4 سایزش، و از یه قلمو شمشیری سایز بزرگ استفاده کردم. جا داشت که قلمم بزرگتر باشه ولی خب دیگه من از این قلم‌ها استفاده کردم. اگر قلمو بزرگتر باشه خیلی راحت و یک دست‌تر میتونید رنگ بذارید و پیشنهاد من به شما این هستش که اگر سایز مقواتون بزرگه از قلموی بزرگتری استفاده کنید. اگر مقوای کوچکتری میخواین استفاده کنید قلموی کوچکتری هم میتونید استفاده کنید، مثلا شمشیری سایز متوسط. خب کامل تا اونجایی که تونستم به صورت یک دست رنگ گذاشتم و توی مرحله بعد میام و با استفاده از نمک یه فضایی رو که مثلا یه حالت فرم درخت داره رو نمک میپاشم. فقط حواستون باشه که توی این مرحله از فرم درخت خارج نشید. مثلا یهو نیاین مستطیلی نمک بپاشین، چون این نمک ها وقتی که خشک بشه در واقع به ما اون درخت های زمستونی رو وایب اون رو به ما میده. پس یه حالت دایره اینا فرم درخت رو نمک بپاشید و نکته مهمی که اینجا وجود داره اینه که بعدش شیب بدید به مقواتون که اون نمک ها با یه حالت دیگه بافت خودشون رو ایجاد کنن. اگر به صورت صاف بذارید فرمش دیگه مدلی میشه، اگر شیب بدین اون حالت بافتی که ایجاد میشه یه مدل دیگه میشه. ترجیحاً اینجا کمی بهش شیب بدین که در نهایت اینجوری شد. حالا بسته به این که حالا مقواتون چی هستش و حالا رنگتون اگر همین استفاده کنید یا حالا یه رنگ دیگه ممکنه بافتای متنوع تری به شما بده که این دیگه میشه خلاقیت شما و جذابیت این نقاشی که هر نقاشی هر چقدر بخوای شبیه در بیاری با اون نقاشی متفاوت خواهد بود. اینجا اومدم با استفاده از قلموی سرتخت برداشت رنگ رو انجام دادم. قلمو رو میزنم توی آب اضافهش رو میگیرم و روی مقوا میکشم. اون قسمتی که میکشم روی مقوا رنگ برداشته میشه و حالا اون فرم در واقع تنه درخت رو به خودش میگیره. و این که حالا برداشت رنگ عمل بکنه یا نه برای یه سری مقوا ممکنه کمتر عمل بکنه که باید تست کنید. مقوای من واتر کالریس هستش و روی مقوای مثلا آرچ یا حالا با آهنگ تا اونجا که میدونم هانیموله 100% اینا هم عمل میکنه، ولی خب مثلا روی مقوای فابریانو شاید خیلی نتونیم برداشت رنگ درست حسابی انجام بدیم. خب بعدش میام به صورت لکه‌ای به این شکلی که میبینین یه سری لکه ها رو روی اون قسمت هایی که رنگ رو برداشتم انجام میدم. فقط من یه ذره اومدم پایین تر، پس از پایین تر شروع میکنم به درخت رو تنه درخت رو کشیدم و لکه ها رو گذاشتم. حالا این قسمت هم زوم میکنم که کامل ببینید که به چه صورتم لکه ها میزنم. خیلی ساده است. یه قلموی ریز برمیدارین و به این شکلی که میبینید با رنگ تیره که میتونه قهوه‌ای سپیا باشه ترکیبش با ایندیگو، یه رنگ تیره و حتی مشکی اشکال نداره. میتونید این لکه ها رو بذارید
و با گذاشتن این لکه ها خیلی فرم تنه درخت مشخص‌تر میشه و درخت‌ها تازه خودشون رو نشون میدن و معلوم میشه که این نقاشی در واقع چی هست. بچه‌ها حتما این نقاشی رو امتحان کنید. اینکه حالا با استفاده از نمک شما بتونید بافت درخت رو در بیارید و فرمش رو در بیارید، در کل خیلی حس و حال خوبی به آدم میده. من پیشنهاد میکنم که حتما امتحانش کنید و اون رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. حالا میتونید توی گروه تلگرام به اشتراک بذارید یا حالا هر جای دیگه. مطمئنم که خیلی لذت بخش هست براتون. و در این حال یه نقاشی دکوراتیو و خیلی باحالی هم میشه دیگه. حالا قلم‌های شاخه زنی رو برداشتم، یه سری شاخه ها رو به این شکلی که میبینین از لابلای اون بافتایی که با نمک ایجاد شده میذارم. اینم بهتون بگم که بچه‌ها وقتی نمک رو پاشیدین، وقتی خشک شد نمک رو بردارین، یعنی با دستتون پاک بکنین. و زمان گذاشتن نمک هم توی ویدیوهایی که حالا در مورد نمک کامل توضیح دادم هستش که حالا لینکش رو حتما براتون خواهم گذاشت. توی مرحله بعدی میام و قسمت پایینش رو ببینید، فقط این قسمتی که خیس کردم رو خیس میکنم، یعنی کل اون پایین رو خیس نمیکنم، خیس میکنم و یه سایه از برف رو براش میذارم در همین حد، به همین سادگی، و سعی میکنم هیچ لبه ایجاد نشه، همش کاملا محو باشه. و توی مرحله بعدی هم از همون رنگی که برای آسمون استفاده کرده بودم، بچه‌ها ببینید رنگ همونه. اگر شما مثلا فقط سرولین استفاده کردید، برای سایه هم از این استفاده کنید. در کل همون رنگی که برای آسمون استفاده کردم، سایه این درخت‌ها روی برف رو میکشم به این شکلی که در ادامه میبینید و الان دارید مشاهده میکنید و کار من توی این مرحله تموم میشه. ببینید چه نقاشی ساده، مینیمال و در این حال باحالی شد. من که خیلی از کشیدنش لذت بردم. امیدوارم که شما هم از دیدنش لذت ببرین و برده باشین و اینکه اگر انجامش دادین حتما برام بفرستین کاراتون رو، یا حالا توی گروه بذارین که دوستاتون ببینن و امیدوارم که شما هم حالش رو ببرین. بچه‌ها ویدیوم رو حتما لایکش کنید، چنلم رو سابسکرایب کنید و اگر دوست داشتین برام کامنت بذارین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.